به نام خالق هستی. اثر مرکب، فصل دوم، انتخاب‌ها، پارت 1. همه ما به طرز مشابهی به این دنیا میاییم، برهنه، هراسان و ناآگاه. بعد از آن ورود بزرگ، تمام زندگی ما تا پایان مجموع کل انتخاب‌هایی است که می‌کنیم. انتخاب‌های ما می‌توانند بهترین دوست یا بدترین دشمنمان باشند. می‌توانند ما را به اهداف برسانند یا اینکه بفرستندمان به کهکشانی بسیار دور. در این باره فکر کنید هر چیزی که در زندگی شماست به این دلیل وجود دارد که قبلا در مورد چیزی یک انتخاب کرده اید. انتخاب‌ها ریشه هر کدام از دستاوردهای شماست. هر انتخابتان رفتاری را شروع می کند که به مرور زمان به یک عادت تبدیل می شود. اگر انتخاب بدی کنید مجبورید دوباره همه چیز را از اول شروع کنید و انتخاب‌های جدیدی کنید که اغلب سخت‌تر هستند. اگر اصلاً انتخابی نکنید در واقع انتخاب کرده اید که دریافت کننده منفعلی از هر چیزی باشید که سر راهتان قرار می‌گیرد. در واقع شما انتخاب‌هایی می‌کنید و بعد انتخاب‌هایتان شما را می‌سازند. هر تصمیمی هرچند کوچک و بی اهمیت مسیر زندگیتان را عوض می‌کند. اینکه به دانشگاه بروید یا نه، با چه کسی ازدواج کنید، آخرین نوشیدنی الکلی را قبل از رانندگی بنوشید یا نه، در غیبت و شایعه سازی شرکت کنید یا ساکت بمانید، یک تماس کاری دیگر بگیرید یا کارتان را تمام کنید و به خانه بروید، بگویید دوستت دارم یا نه، همه این تصمیم ها مسیر زندگی شما را عوض می کنند. هر انتخاب شما روی اثر مرکب زندگیتان تأثیر می گذارد. این فصل درباره آگاه شدن از انتخاب‌هایی است که باعث شکوفایی و توسعه زندگیتان می‌شوند. این موضوع پیچیده به نظر می‌رسد ولی سادگیش متعجبتان خواهد کرد. دیگر 99% از انتخاب‌های شما ناخودآگاه نخواهد بود. دیگر بیشتر رویه‌های روزانه و عادت‌هایتان ناشی از واکنش به برنامه‌ریزیتان نخواهد بود. از خودتان خواهید پرسید و البته می توانید جواب دهید که چند تا از رفتارهایم را انتخاب نکردم. چه کارهایی انجام می دهم که انجام دادنشان را آگاهانه انتخاب نکردم ولی در عین حال هر روز انجامشان می دهم. با استفاده از استراتژی‌های آگاهی دهنده مشابه با آنچه که من برای پیشرفت زندگی و حرفه‌ام از آن استفاده کرده ام و تقویت آنها با اثر مرکب می توانید با چنگال‌های مبهم و مرموزی مقابله کنید که رشته‌های زندگیتان را پنبه می کند و شما را به مسیرهای اشتباه می اندازد. خواهید توانست قبل از ورود به محدوده کارهای احمقانه جلوی خودتان را بگیرید. شما آسانی را در تصمیم گیری هایی تجربه خواهید کرد که باعث رفتارها و عادتهایی می شوند که همیشه از شما حمایت می کنند. بزرگترین مسئله شما این نیست که از روی عمد انتخاب‌های بد می کنید. اتفاقاً حل کردن این مشکل خیلی راحت است. بزرگترین مسئله شما این است که موقع انتخاب‌هایتان اصلاً به آنها توجه نمی کنید. در نصف مواقع حتی از انتخاب کردن آنها آگاه نیستید. اغلب نوع تربیت و فرهنگ ماست که انتخاب‌هایمان را شکل می دهد. آنها اینقدر در رفتارها و عادتهای روزانه ما حل می شوند که به نظر می رسد فراتر از کنترل ما هستند. آیا تا به حال برای
تان اتفاق افتاده در حالی که مشغول کسب و کارتان بوده اید و از زندگیتان لذت می برده اید، ناگهان با یک انتخاب یا مجموعه از انتخاب‌های کوچک احمقانه در نهایت همه تلاش‌ها، زحمات و شتاب زندگیتان را از بین برده باشید، آن هم بدون هیچ دلیل مشخصی. شما قصد خراب کردن خودتان را نداشته اید، ولی با فکر نکردن درباره تصمیم‌هایتان و نسنجیدن خطرات و نتایج بالقوه آن تصمیم‌ها خودتان را مقابل عواقب ناخواسته و پیش بینی نشده ای دیده اید. هیچ کس قصد ندارد چاق شود، ورشکسته شود یا طلاق بگیرد، ولی اغلب، اگر نگوییم همیشه، این عواقب نتیجه مجموعه‌ای از انتخاب‌های بد کوچک هستند. فیل‌ها گاز نمی‌گیرند. آیا تا به حال یک فیل شما را گاز گرفته است؟ آیا یک پشه نیشتان زده است؟ در زندگی چیزهای کوچک هستند که شما را نیش میزنند. گاهی وقتها اشتباههای بزرگی را میبینیم که ممکن است زندگی حرفه‌ای و شهرت آدم را در یک لحظه نابود کنند. مثلا کمدیانی مشهور در یک نمایش عمومی حرفهای تبعیض نژادی بزند و یا یک آدم معروف به صلح دوستی رفتار عجیب و غریب جنگ طلبانه‌ای از خود نشان دهد، یا یک تنیسور محبوب به طرز نامشخصی یک شخصیت عالی رتبه را با سخنرانی آتشینی تهدید کند. واضح است که این جور انتخاب‌های بد واکنش‌های بزرگی در پی دارند، ولی حتی اگر در گذشته چنین اشتباه‌های بزرگی را مرتکب شده باشید، در اینجا نگران این گام‌های رو به عقب غیر معمول یا لحظات تراژنیک اتفاقی نیستیم. خیلی از ما باید نگران انتخاب‌های تکراری، کوچک و به ظاهر بی اهمیتمان باشیم. در مورد تصمیم‌هایی صحبت می‌کنیم که شما فکر می‌کنید اصلاً هیچ تفاوتی به وجود نمی‌آورند. این چیزهای کوچک هستند که به ناچار و به طور قابل پیشبینی موفقیت شما را از بین می‌برند. خواه حرکت‌های احمقانه یا رفتارهای بی اهمیت باشند، خواه در پوشش رفتارهای مثبت پنهان باشند، این دسته اصولاً فریبنده هستند. این تصمیم‌های به ظاهر ناچیز و بی اهمیت می توانند شما را از مسیر موفقیت کاملاً منحرف کنند، چون شما متوجهشان نیستید. از اقدام‌های کوچکی که شما را از مسیرتان دور می کنند غافل می مانید یا در آنها غرق می شوید. اثر مرکب در حال تأثیر گذاری است. اثر مرکب همیشه عمل می کند. یادتان می آید، ولی در این مورد اثر مرکب علیه شما عمل می کند، چون اصلاً حواستان به آن نیست. یک قوطی لیموناد و یک بسته چیپس می‌خورید و ناگهان بعد از خوردن آخرین تکه چیپس متوجه می‌شوید که همه تلاش آن روزتان را برای خوردن غذای سالم از بین برده اید، در صورتی که حتی گرسنه هم نبوده اید. تلویزیون توجهتان را جلب کرده و 2 ساعت تمام را صرف تماشای برنامه‌های احمقانه تلویزیون کرده اید. اجازه دهید برایتان قدری کلاس بگذاریم و فرض کنیم یک برنامه مستند آموزشی دیده اید. آن هم در حالی که مشغول آماده کردن یک ارائه مهم برای جلب نظر یکی از مشتریان با ارزشتان بوده اید. بدون هیچ دلیل موجهی یک دروغ غیر ارادی به یکی از اعضای خانوادهتان میگویید، در حالی که گفتن حقیقت مشکلی به وجود نمی آورد. موضوع چیست؟ شما به خودتان اجازه داده اید که بدون فکر انتخاب کنید و تا وقتی ناخودآگاه انتخاب می کنید نمی توانید آگاهانه آن رفتار بیهوده را تغییر دهید و به عادتهای سازنده تبدیلش کنید. حالا وقت بیدار شدن است و انتخابهای توانمند کننده. شکرگزاری در طول سال.
انگشت اتهام سوی دیگران دراز کردن کار راحتی است مگر نه؟ به خاطر رئیس بدعنقم در کارم پیشرفت نمی کنم. اگر به خاطر غیبت‌ها و بدگویی‌های همکارانم نبود آن ترفیع به من می رسید. خلق و خوی بد همیشگی من به خاطر کارهای دیوانه کننده فرزندانم است و وقتی نوبت به روابط عاشقانه می رسد سنگ تمام می گذاریم. همیشه طرف مقابلمان همان کسی است که باید تغییر کند. چند سال پیش یکی از دوستانم از همسرش شکایت می کرد. به نظر من او بانوی فوق‌العاده و بی‌نظیر بود و دوستم خیلی خوش شانس. انتخاب‌ها بود که او نصیبش شده بود. این موضوع را دائم به او می گفتم ولی او همچنان می گفت که همسرش باعث و بانی بدبختی‌های اوست. آن وقت بود که من تجربه ای را با او در میان گذاشتم که به معنای واقعی کلمه رابطه مشترکم را تغییر داده بود. سالها قبل در عید شوک‌گذاری تصمیم گرفتم برای همسرم یک دفترچه سپاسگزاری درست کنم. 1 سال تمام هر روز حداقل یکی از کارهای همسرم را که برایشان واقعا از او ممنون بودم در دفترچه‌ای نوشتم. مثلا شیوه تعامل او با دوستانش، نحوه مراقبت از سگمان، تمیز کردن خانه، پختن غذاهای خوشمزه، مدل موی زیبایش در آن روز یا هر چیز دیگری. من دنبال کارهایی بودم که همسرم با انجام دادنشان من را تحت تاثیر قرار میداد یا در واقع دنبال صفات، ویژگی‌ها و خصوصیاتی بودم که همسرم داشت و من قدردان آنها بودم. 1 سال تمام مخفیانه همه آنها را یادداشت کردم. در آخر سال آن دفترچه را کامل پر کرده بودم. سال بعد وقتی در عید شوک‌گذاری آن دفترچه را به همسرم دادم، در حالی که اشک می‌ریخت به من گفت که آن دفترچه بهترین هدیه‌ای است که تا به حال گرفته است، حتی بهتر از آن ماشین BMW که به مناسبت تولدش به او هدیه داده بودم. جالبتر این بود که خودم از این هدیه بیشتر تحت تاثیر قرار گرفتم. همه آن یادداشت‌های روزانه وادارم کرد تا روی جنبه‌های مثبت همسرم تمرکز کنم. آگاهانه دنبال همه کارهای خوبی بودم که او انجام میداد. این تمرکز قلبی من بر هر آن چیزی چربید که ممکن بود در حالت عادی از آن شکایت کنم. بار دیگر با تمام وجود عاشق همسرم شدم، حتی شاید بیشتر از قبل، چون جای اینکه خصوصیات و ویژگی‌های آشکارش را ببینم به ظرافت‌هایی که در سرشت و رفتارش داشت توجه می‌کردم. سپاسگزاری و نیت من برای پیدا کردن بهترین رفتارهای او چیزی بود که هر روز در قلب و چشمانم قرار می دادم. این موضوع باعث شد که به شکل متفاوتی با همسرم رفتار کنم که البته در مقابل باعث شد او هم رفتار متفاوتی با من داشته باشد. طولی نکشید که حتی موارد بیشتری برای یادداشت کردن در دفترچه سپاسگزاری داشتم. در نتیجه اختصاص فقط روزی 5 دقیقه یا کمی بیشتر برای مستندسازی و نوشتن تمام دلایلی که چرا از همسرم ممنون بودم، ما یکی از بهترین سالهای ازدواجمان را تجربه کردیم و رابطه‌مان از آن زمان تا حالا بهتر هم شده است. بعد از اینکه تجربه‌ام را با دوستم در میان گذاشتم، او هم تصمیم گرفت تا یک دفترچه سپاسگزاری درباره همسرش تهیه کند. در همان چند ماه اول رابطه مشترکش کامل بهبود پیدا کرد. با انتخاب اینکه
روی خصوصیات مثبت همسرش تمرکز کند و دنبال آنها باشد، نظرش درباره او تغییر کرد و همین باعث شد شیوه مراوده و رفتارش هم با او عوض شود. در نتیجه همسرش در مورد طرز رفتاری که با او داشت انتخاب‌های متفاوتی کرد. این چرخه ادامه یافت یا همانطور که ما میگوییم مرکب شد. مسئولیت 100%. همه ما مردان و زنان خودساخته‌ای هستیم، ولی فقط آدم‌های موفق هستند که از امتیاز این صفت برخوردار می‌شوند. در 18 سالگی در یک سمینار با ایده مسئولیت شخصی آشنا شدم و این مفهوم زندگیم را کامل عوض کرد. حتی اگر شما از بقیه مطالب این کتاب استفاده نکنید و فقط روی این مفهوم متمرکز شوید و آن را تمرین کنید و در مدت 2 یا 3 سال تغییرات خیلی بزرگی در زندگیتان اتفاق خواهد افتاد و دوستان و خانوادهتان به سختی شخصیت قدیمیتان را به یاد می آورند. در آن سمینار سخنران از حاضران پرسید در یک رابطه عاشقانه شما چند درصد مسئول هستید؟ من که یک نوجوان بودم فکر می کردم در مورد عشق واقعی خیلی می دانم. ناگهان و بدون هیچ فکری گفتم 50-50. برایم کاملا واضح و بدیهی بود. به نظرم هر دو طرف باید به شکل مساوی مسئولیت پذیر باشند و در غیر این صورت یکی از طرفها ضرر می کند. شخص دیگری داد زد 51-49 و دلیل آورد که شما باید نسبت به طرف مقابل کار بیشتری انجام دهید، مگر نه اینکه روابط عاشقانه روی بخشش و فداکاری بنا می شوند. شخص دیگری بلند گفت 80-20. استاد سمت تخت سیاه چرخید و خیلی بزرگ روی آن نوشت 100-0 و گفت شما باید 100% مسئولیت رابطه را قبول کنید و در قبال آن انتظار دریافت هیچ چیزی نداشته باشید. فقط وقتی یک رابطه عاشقانه مؤثر خواهد بود که شما 100% مسئولیت آن را بر عهده بگیرید. در غیر این صورت رابطه‌ای که بر مبنای شانس و احتمال بنا شده باشد همیشه در معرض فاجعه است و خراب شدن. وای، این چیزی نبود که انتظارش را داشته باشم، ولی سریع فهمیدم که این مفهوم چگونه میتواند هر جنبه‌ای از زندگیم را متحول کند. اگر همیشه برای هر چیزی که تجربه می کنم 100% مسئولیت را بپذیرم، یعنی کاملا مسئولیت همه انتخاب‌ها و رفتارهایم را به عهده بگیرم. در این صورت قدرت در دستان خودم خواهد بود و همه چیز به خودم بستگی خواهد داشت. من مقابل هر کاری که انجام دادم یا ندادم و طرز واکنش هایم به اتفاقاتی که برایم رخ داده اند مسئول هستم. میدانم که فکر می کنید مسئولیت زندگیتان را بر عهده گرفته اید و من باید این سوال را از آدم‌هایی بپرسم که نمیگویند. البته که من مسئولیت زندگی خودم را میپذیرم، ولی وقتی به اعمال و رفتار خیلی از مردم جهان نگاه کنید میبینید که انگشت اتهام سمت دیگران دراز میکنند. خودشان را قربانی میدانند، دیگران را سرزنش میکنند و از شخص دیگری یا دولت انتظار دارند که مشکلاتشان را حل کند. اگر تا به حال برای دیر رسیدن به جایی ترافیک را سرزنش کرده اید یا گفته اید به خاطر کاری که فرزندتان، همسرتان یا همکارانتان انجام داده است حال و حوصله ندارید، در این صورت شما هم 100% مسئولیت شخصی را نپذیرفته اید. دیر رسیدید چون جلوی چاپگر صف کشیده بودند. شاید شما نباید تا آخرین دقیقه منتظر میماندید. همکارتان ارائه را خراب کرد.
آیا نباید خودتان پیش از تحویل دادن یک نگاهی به آن می کردید؟ با نوجوان غیر منطقیتان رابطه دوستانه‌ای ندارید. کتاب‌ها و کلاس‌های جالب خیلی زیادی وجود دارند که به شما در حل این مسئله کمک می‌کنند. شما به تنهایی مقابل کارهایی که انجام می‌دهید و نمی‌دهید یا نحوه واکنش به اتفاقاتی که برایتان رخ می‌دهند مسئول هستید. این طرز فکر قدرت بخش زندگی من را به شکل اساسی متحول کرد. شانس، شرایط یا موقعیت مناسب چیزهایی نبودند که مهم باشند. به خودم بستگی داشت که مهم باشند یا نه. آزاد بودم تا هر کاری را که دوست داشتم انجام دهم. اهمیتی نداشت چه کسی رئیس جمهور شود یا وضعیت اقتصاد چقدر بد باشد یا مثلا فلانی چه بگوید، چه کار کند یا نکند، چون من هنوز هم 100% در کنترل خودم بودم. با انتخاب این که از قربانی بودن در گذشته حال و آینده را رها باشم به موفقیتی فوق‌العاده میرسیم. من برای کنترل سرنوشتم قدرت نامحدودی داشتم. خوششانسی. شاید اعتقاد دارید که واقعاً بدشانس هستید، اما در واقع این عذر و بهانه‌ای بیش نیست. فرق بین ثروتمند افسانه‌ای شدن، خوشحالی و سلامت با ورشکستگی، افسردگی و بیماری در انتخاب‌های شما در زندگیتان نهفته است. هیچ چیز دیگری باعث این تفاوت نمی شود. نکته‌ای در مورد شانس وجود دارد و آن این است که همه ما خوششانس هستیم. اگر سالم و تندرست هستید و کمی غذا در یخچال خانه‌تان دارید، شما فوق‌العاده خوششانسید. هر کسی این فرصت را دارد که خوششانس باشد، چون فراتر از داشتن سلامتی و معاش برای زندگی، شانس واقعاً به مجموعه‌ای از انتخاب‌ها بستگی دارد. وقتی از ریچارد برانسون پرسیدم آیا احساس می‌کند که شانس در موفقیت او نقش داشته، جواب داد بله، البته همه ما خوش شانس هستیم. اگر شما در یک جامعه آزاد زندگی می‌کنید، خوش شانس هستید. شانس همیشه و هر روز در اطراف شماست. دائم چیزهای خوشیمنی برای ما اتفاق می‌افتد. چه آنها را تشخیص دهیم چه تشخیص ندهیم. من خوششانستر یا بدشانستر از دیگران نیستم. فرقم این است که وقتی شانس سر راه من قرار می‌گیرد از آن استفاده می‌کنم. واقعاً که مثل شوالیه‌ای خردمند و فرهیخته حرف زده است. حالا که صحبت از شانس شد، بهتر است این را بگویم که به نظرم ضرب المثل قدیمی شانس وقتی است که فرصت با آمادگی تلاقی می کند. کامل نیست. من معتقدم که شانس دو بخش مهم دیگر هم دارد. فرمول کامل خوششانسی: آمادگی یعنی رشد شخصی به اضافه نگرش که باورها و طرز تفکر به اضافه فرصت که چیزهای خوبی که سر راه شما قرار میگیرند به اضافه اقدام یعنی انجام دادن کاری درباره آنها که مساوی با شانس است. آمادگی: با بهبود و آماده سازی مداوم خودتان، یعنی بهبود مهارت‌ها، دانش، تخصص، روابط و منابعتان، وقتی فرصت‌ها به وجود می آیند، شانس در خانه‌تان را می زند. امکانات لازم برای بهره برداری و استفاده از آنها را خواهید داشت. آن وقت می توانید مثل آرنولد پالمر باشید، کسی که در فوریه سال 2009 در مصاحبه با مجله موفقیت گفت خنده‌دار است، هرچه بیشتر تلاش می کنم خوششانستر می شوم. نگرش: این همان جایی است که شانس از بیشتر مردم روی برمیگرداند.
همان جایی که ریچارد برانسون تأکید می کند به عقیده او شانس در اطراف همه ما وجود دارد. شانس به سادگی دیدن موقعیت‌ها، مکالمات و شرایط به عنوان موضوعات اتفاقی است. شما نمی توانید چیزی را که دنبالش نیستید ببینید و نمی توانید در جستجوی چیزی باشید که به آن اعتقادی ندارید. فرصت: ممکن است بتوانید شانس خودتان را به وجود آورید، اما شانسی که من اینجا درباره‌اش صحبت می کنم شانس برنامه ریزی نشده است یا شانسی که سریعتر و متفاوت از انتظارتان اتفاق می افتد. در این بخش از فرمول خوششانسی نمی توانید کاری کنید. این یک رخداد طبیعی است و اغلب به نظر می رسد به میل خودش آشکار می شود. اقدام: این جایی است که شما وارد عمل می شوید. به هر طریقی که این شانس برای شما اتفاق افتاد، از طرف جهان، خداوند، جنهای خوششانسی یا هر کس و هر چیزی که شما اعتقاد دارید، حالا دیگر وظیفه شماست که بر اساس آن اقدام کنید. این همان چیزی است که ریچارد برانسون ها را از جوزف والینگتونز ها جدا می کند. جوزف کی؟ دقیقاً شما هیچ وقت درباره او چیزی نشنیده اید، چون او در اقدام بر اساس چیزهای خوشیمنی که برایش اتفاق افتاد شکست خورد. بنابراین دیگر در مورد اتفاقهایی که برایتان رخ داد، شکستهای بزرگی که از آنها رنج برده اید یا هر شرایط دیگری اینقدر ناله نکنید. خیلی ها هستند که شرایط نامساعدتر و مشکلات بیشتری نسبت به شما دارند، با این حال ثروتمندتر و موفقتر از شما هستند. شانس به طور یکسانی فرصتها را بین مردم تقسیم می کند. خورشید شانس در آسمان می درخشد، اما جای اینکه چترتان را باز کنید و بالای سرتان نگه دارید باید به آسمان نگاه کنید. وقتی پرتوی شانس بر شما بتابد همه اش برای شماست. هیچ راه دیگری برای خوششانسی وجود ندارد. شهریه بالای دانشگاه ضربه‌های سخت. حدود 1 دهه پیش از من خواسته شد تا در راه اندازی یک شرکت جدید مشارکت کنم. من مبلغ قابل توجهی را در آن معامله سرمایه گذاری کردم و حدود 2 سال به طرز خستگی ناپذیری برای آن شرکت کار کردم. آن هم قبل از اینکه متوجه شوم شریکم تمام پول را با مدیریت بد به باد داده است. بیش از $330,000 از پولم را از دست دادم. از او شکایت نکردم. راستش بعدها در یک مورد شخصی حتی پول بیشتری هم به او قرض دادم. لب کلام، اینکه خسارتی که نصیبم شد تقصیر خودم بود. بدون هیچ تحقیقی که از من انتظار می رفت موافقت کردم با او شریک شوم. می توانم با گفتن اینکه به او اعتماد داشتم این موضوع را توجیه کنم. ولی واقعیت این است که من هم گناهکار بودم، چون از روی تنبلی به دقت و موشکافانه امور مالی را بررسی نکرده بودم. من نه تنها انتخاب کرده بودم که این رابطه تجاری و کسب و کار را شروع کنم، بلکه خودم بودم که انتخاب کردم در خیلی از موارد دیگر اخطارها و علائم هشدار دهنده آشکار را نادیده بگیرم. چون خودم انتخاب کرده بودم که در قبال کسب و کار کامل مسئول نباشم. در نهایت خودم مسئول همه این پیامدها بودم. وقتی متوجه اشتباهات و عملکرد نادرستم شدم، انتخاب کردم که دیگر به خاطر جنگیدن با آن زمان بیشتری را تلف نکنم. در عوض جراحت‌ها و آسیب‌هایم را تیمار کردم. درس‌هایم را خوب یاد گرفتم، آن اتفاق را فراموش کردم و به حرکتم ادامه دادم. در واقع اگر این اتفاق دوباره برایم بیفتد باز هم همان تصمیم را میگیرم. یعنی بلند میشوم و بار دیگر
به حرکتم ادامه می دهم. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.